این دومین باریه که اون رو داخل یک دوربین امنیتی فیلمش رو میبینند که داره از این فروشگاه یک مجله میخره و از ویدیو کلوپ این فروشگاه یک دیویدی کرایه میکنه. انگار نه انگار که متوجه شده بود که دارن به قتلش میرسونن. با اینکه 47 ضربه چاقو بهش زده بودند اما ذره‌ای از جاش تکون نخورده بود. تلویزیون همچنان روشن بود و یک کاور دیویدی هم کنار تلویزیون قرار داشت. به نظر می رسید که اینگه داشته همین دیویدی رو نگاه می کرده زمانی که به قتل رسیده. وقتی اون جای دیویدی که روی میز تلویزیونی بود رو چک می کنند متوجه میشن که یک اثر انگشت مشکوک هم روی این جای دیویدی هست. این تنها آغازیه برای یکی از پرونده های بزرگ و جنجالی و وسیع و پربیننده افریقای جنوبی. گلچینچیای من سلام، من الی هستم. به کانال چای و جنایت خیلی خوش اومدید. امیدوارم که لیوانای چایتون آماده کرده باشید. همونجور که میبینید تم امروز ما زرده. من زرد پوشیدم، لیوانی که دستم گرفتم زرده. خیلیاتون دوستش دارید. میخواستم ازتون تشکر کنم بابت تمام تبریکای تولدتون برای هفته گذشته 31 خرداد که تولد الی بوده. خیلی ممنونم. بک‌گراندم هم همونجور که میبینید عوض کردم. یکی از کپی های نقاشی کاندینسکی رو گذاشتم. خودم خیلی به نقاشی علاقه دارم، خودم هم نقاشی میکنم. یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بگذارید، برای دوستاتون بفرستید حتی اگر به این ژانر علاقه ندارند. روی پلتفرم‌های شخصی خودتونم فیسبوک، اینستاگرام، واتساپ، نمیدونم تیک تاک، هر جا که میتونید شیر کنید ویدیوها رو. اگر شما بیننده من هستید و هنوز برام کامنت نگذاشتید لطفاً بذارید چون من میخوام تک تکتون رو بشناسم، چون که سابسکرایبرها خیلی کمتر از ویو هاست. همراهای قدیمی که همیشه برای من کامنت میذارن توی قلب من خودشون میدونن کلچیناچیای منن. بریم سراغ پرونده جنجالی افریقای جنوبی. برای پرونده امروز همونجور که گفتم در افریقای جنوبی هستیم، در شهر بزرگی به نام استلنبوش که 120,000 نفر جمعیت داره. این شهر در 50 کیلومتری شرق کیپ تاون قرار داره. خب استلنبوش یکی از شهرهای مهم افریقای جنوبی نیست، اما از نظر قدمت و تاریخی بودنش برای دولت این کشور ارزش زیادی داره. همچنین دانشکده بزرگ افریقای جنوبی در این شهر قرار داره. دانشکده دولتی که هر سال حدود 30,000 دانشجو درش تحصیل میکنند و یکی از 10 رشته‌ای که این دانشگاه پیشنهاد میده رو انتخاب میکنند. از بین تمام دانشجویانی که در این دانشگاه تحصیل می کنند، دختری به نام اینگه لاتز که 22 سالشه هم به این دانشگاه میره. اینگه متولد یک شهر کوچولوئه که فقط 10 دقیقه با ماشین از استلنبوش فاصله داره. اون تک فرزند خانواده است. مادرش هوانیتا و پدرش جان. خب از اونجایی که تک دختر خانواده است و بچه دیگه ای نداشتند، هوانیتا و جان خیلی مراقب اینگه بودند، خیلی نسبت بهش محافظه‌کار بودند و هر چیزی رو که میخواست براش فراهم میکردند. اما با وجود تک فرزند بودن، دختر لوسی نبوده اینگه و توقع آنچنانی هم از والدینش نداشته. در کل یک آدم متواضع بوده و درسش هم خیلی خوب میخونده. اینگه علاقه زیادی به موسیقی داشت، دوست داشت که آواز بخونه و حتی معلم موسیقی گرفته بود. از وقتی که کالج رو شروع کرده بود حتی دوست داشت که پیانو زدن هم یاد بگیره. همونطور که گفتم اینگه دختر باهوشی بود، تو همه درس‌ها خوب بود، اما توی ریاضیات از بقیه درس‌ها بهتر بود. پس بعد از اخذ دیپلم خودش به دانشکده ریاضیات میره تا اونجا بقیه تحصیلش رو انجام بده. با اینکه در شهر کوچولویی در 10 دقیقه‌ای استلنبوش زندگی میکرد با ماشین، اما تصمیم میگیره بعد از اینکه توی دانشگاه قبول شد یک خونه برای خودش اجاره کنه و بیشتر نزدیک دانشگاه باشه. خب خانواده‌اش هم وضع مالی خوبی داشتند، از عکساشون هم مشخصه و با تصمیمش موافقت میکنن و براش یه آپارتمان توی خود استلنبوش نزدیک دانشگاه اجاره میکنن. اینجا رو بعد خاروندم، خط افتاد.
خب زندگیش خیلی خوب توی استلنباش میرفته جلو، چون باهوش بوده، همونجور که از عکساش معلومه خوشگل بوده، اهل پارتی کردن بوده و کلی هم دوست پیدا میکنه توی کالج. بعد از اینکه لیسانسش رو میگیره، تصمیم میگیره که بره و در مقطع ارشد هم ثبت نام بکنه. اینگه بالاخره یه دوست پسر هم پیدا میکنه، پسری به نام فرد وان درور. فرد هم 22 سالش بوده و تازه همدیگر رو نشناخته بودند. مدت زیادی بود که با هم دوست معمولی بودن. فرد هم رشته اینگر رو میخونده، با هم توی یه دانشگاه بودند و خیلی وقت بود که با هم دوست بودن و رفت آمد داشتند. اما از سال 2004 تصمیم میگیرند که با هم دیت کنن و وارد رابطه عاطفی میشن. اما بعد از اینکه فارغ التحصیل میشن، فرد تصمیم میگیره که دیگه به مقطع ارشد نره. توی کیپ تاون یک کاری پیدا میکنه، همون شهر مرکزی. اما اینگه همونجور که گفتم میخواسته ارشد هم بخونه. اما فرد مجبور میشه که یک آپارتمان در کیپ تاون اجاره کنه، چون خیلی سخت بوده که هر روز بخواد بره سر کار توی کیپ تاون و برگرده به استلنباش. کیپ تاون حدود 50 کیلومتر فاصله داشته. حدود 50 دقیقه 45 دقیقه با ماشین طول میکشیده تا از استلنباش به کیپ تاون برسه. برای همین میره و با یکی از دوستای خودش که قبلا با هم دانشکده‌ای بودند به نام ماریوس بوتا یک آپارتمان در کیپ تاون اجاره میکنه. با اینکه الان این زوج فرد اینگه از هم دور شده بودند و رابطشون علنا لانگ دیستنس شده بود، اما سعی میکردند که کنار هم باشند و با هم دیگه در تماس باشند همچنان. یعنی حد اکثر تلاششون رو میکردند که این رابطه رو خوب نگه دارند، چون اینگه خیلی به این رابطه علاقه داشت. حتی به پدر و مادرش فرد رو معرفی کرده بود و وقتی با مادرش تنها بود که همه چیزش رو به مادرش میگفت، بهش اعتراف کرده بود که متقاعد شده که عاشق فرده و تنها عشق زندگیشه و با هم ازدواج خواهند کرد. همونجوری که فرد نقل مکان میکنه و به شهر کیپ تاون میره تا اونجا یه آپارتمان اجاره کنه، خود اینگه هم توی استلنباش خونش رو عوض میکنه. میره یه آپارتمان دیگه پیدا میکنه، ولی همچنان توی همون استلنباش، چون میخواسته بره دانشگاه، و آپارتمانی رو توی خیابون شیراز. بله، اسم خیابونشون شیرازه توی آفریقای جنوبی. به افتخار همه شیرازی‌ها، من که شیرازی نیستم، اما به افتخار همه شیرازی‌ها، اگر شیرازی هستید کامنت بگذارید. بله، در همین خیابون شیراز یک خونه جدید اجاره میکنه. آپارتمانش رو بزرگتر کرده بوده. یک مجتمع مسکونی بزرگ اونجا بوده که درش چند تا آپارتمان وجود داشته. یک سری از این آپارتمان ها نیمه کاره بودن، نیمه ساخت بودن. یعنی یک بخش این مجتمع مسکونی قابل سکونت بوده که اینگه اجاره کرده بوده و یک بخش دیگرش هنوز کاملا نیمه کاره بوده و کلی باید توش ساخت و ساز میکردن. این مجتمع مسکونی جدید خب نگهبان نداشت، فقط یک در خیلی بزرگ دروازه مانند داشت که فولادی بود و مسلماً دیوارهای بلند داشت. تمام در و پنجره ها نرده داشتند و این دروازه بزرگ ریموت دار رو فقط ساکنین اون میتونستند باز کنند، یعنی کنترلش رو فقط ساکنین داشتند. میدونم براتون خیلی عجیبه، اما این منطقه بالاترین نرخ جنایت رو در کل آفریقای جنوبی داره و تمام این مناسک امنیتی و نرده ها به نظر من خیلی طبیعیه توی منطقه این چنینی، مخصوصا اینکه اینگه یک دختر تنها بود، اما به هر حال توی آپارتمان خودش احساس ناامنی نمی‌کرد. کلاً آپارتمان جدیدش رو خیلی دوست داشت. خلاصه همه چیز داشت خیلی خوب پیش میرفت. همه چیز خوب پیش میرفت تا 16 مارس سال 2005. در این بعد از ظهر تمام افرادی که با اینگه در تماس بودند یا میشناختنش کم کم نگران میشند، چون موفق نمیشدند که با اینگه تماس بگیرند و هیچ خبری ازش نبود. بین این افراد فرد، یعنی دوست پسر اینگه، در صف اول قرار داشت. چون این قضیه که اینگه پاسخ تماس‌ها رو نمیداد خیلی عجیب بود و مثل رفتار خودش نبود. از اون طرف فرد و اینگه شب همون روز قرار بود که همدیگه رو ببینن توی استلنباش، با همدیگه برن رستوران، اما هنوز ساعت دقیقش و جاش رو با هم هماهنگ نکرده بودن و برای فرد خیلی عجیب بود که اگر حتی یک کاری برای اینگه پیش اومده و نمیتونه باهاش شام بخوره، چرا زنگ نمیزنه و کنسل نمیکنه؟ چرا جواب هیچ کس رو نمیده؟ پس به هوانیتا مادر اینگه تماس میگیره و بهش میگه چه اتفاقی افتاده. مادر اون با اینکه توی دلش نگران شده، اما سعی میکنه فرد رو متقاعد کنه که آروم باشه، که هیچی نشده و حتی بهش میگه که بعد نهار با دخترش صحبت کرده و گفته که کلی درس عقب افتاده داره و شاید برای همینه که جوابشو نمیده. ولی فرد همچنان خیلی نگرانه، پس تصمیم میگیره که ماشین رو برداره و بره دوست دخترش رو چک بکنه. فرد قبل از اینکه راه بیفته به همخونش میگه چه اتفاقی افتاده.
اونم به فرد پیشنهاد میده تا با یکی دیگه از دوستای مشترکشون یعنی کریستو پرتوریوس که نزدیک محل زندگی اینگه زندگی میکرده تماس بگیرن و ازش بخوان که بره و قبل از همه اینگه رو چک بکنه، چون فرد 50 دقیقه 45 دقیقه طول میکشیده تا به شهری برسه که اینگه زندگی میکرده و قبلش هم باید میرفته خونه مادر اینگه تا کلید رو ازش بگیره. مادر اون یک کلید زاپاس آپارتمان دخترش رو داشته. پس برای اینکه همه یکم آرومتر بشن و خیالشون راحت تر بشه، این دوتا هم خونه به کریستو زنگ میزنن و از کریستو میخوان که قبل از اینکه فرد برسه بره دم خونه اینگه. حدود ساعت 10:30 شب 10:25 شب کریستو پرتوریوس دوست مشترک فرد همخونش و اینگه به جلوی در خونه اینگه میرسه، یعنی به خیابون شیراز. اونجا هر چقدر زنگ افف رو میزنه اینگه جواب نمیده. اینجوری میشه که زنگ همسایه ها رو میزنه و چون خیلی نگران بودن همسایه ها در رو براش باز میکنند. کریستو میره دقیقاً پشت در خونه دوستش اینگه و اونجا میشنوه که صدای تلویزیون میاد، انگار که یه فیلم داشته تماشا میکرده. اینجا کریستو یکم خیالش راحت میشه، میگه خب لابد داشته فیلم میدیده با صدای بلند و صدای زنگ در رو نشنیده. پس از همون پشت در شروع میکنه به در زدن و صدا کردن اسم اینگه. اما به طرز عجیبی همچنان اینگه در رو باز نمی کرده، انگار که نمیشنیده، فقط صدای تلویزیون می اومده. کریستو دیگه داشته ناامید می شده، واقعا نمیدونسته باید چی کار بکنه. تصمیم میگیره که صبر بکنه تا فرد برسه، چون فرد هم داشته می اومده. اما قبلش دستگیره ورودی رو یه امتحانی میکنه، میخواسته ببینه شاید در قفل نباشه و به طرز عجیبی در واقعا قفل نبود و در خونه باز میشه. اولین چیزی که تو خونه اینگه میبینه تلویزیون بزرگش بوده که با صدای بلند داشته درش فیلم پخش میشده. بعد کاناپه رو میبینه که جلوی تلویزیون قرار داره و اینگه روی کاناپه راحت دراز کشیده، تو یک حالت معمولی، یک پوزیشن و موقعیت معمولی داره فیلمش رو نگاه میکنه. چراغا هم تقریبا خاموش بوده و نور زیادی وجود نداشته. کریستو دوباره خیالش راحت میشه، میگه خب لابد خوابش برده، صداها رو نمیشنوه. میره جلو، چراغ رو روشن میکنه. وقتی به اینگه نگاه میکنه قلبش واقعا از تپش میسته. میبینه اینگه سر و پا خونی روی مبل دراز کشیده و وقتی به صورتش نگاه میکنه میبینه که اینگه دیگه صورتی نداره. صورت اینگه کاملا له شده بود و پر از خون بود. اینجوری میشه که کریستو شروع میکنه به جیغ زدن، همسایه رو خبر میکنه و اونها هم با پلیس تماس میگیرن. وقتی امدادگران پلیس به خونه اینگه میرسند سریعا صحنه رو میبندند، چون مشخص بوده که یک صحنه جرمه و بعد از بررسی بدن اینگه متوجه میشند که چندین ساعته که از دنیا رفته. پزشکی قانونی معتقد بود که سر اینگه بارها و بارها با یک جسم سنگین ضربه خورده و برای همین صورتش له شده بود و این جسم سنگین انگار یک آلتی بوده، مثل یک چکش سنگین فولادی و بعد از اون با یک چاقو، یعنی یک آلت قتاله دیگه، به تمام بدن اینگه ضربه خورده بود، به گردنش، به بدنش. دقیقاً 47 بار به اینگه چاقو زده بودند. مشخص میشه که قاتل هر کسی که بوده خودش رو سعی کرده توی حموم خونه اینگه قبل از رفتن تمیز بکنه، چون کف حموم کلی خون پیدا میکنند، حتی یک حوله خونی پیدا میکنند توی حموم که سعی کرده خودش رو با اون پاک بکنه و داخل سینک دستشویی هم پر از خون بوده و حتی روی زمین یک رد پا پیدا میکنند، یک رد پای احتمالی پیدا میکنند که انگار کسی با یک کتونی ورزشی از توی خون گذشته و این رد پای خونین رو کف حموم به جا گذاشته. چیزی که خیلی عجیبه اینه که هیچ اثری از ورود اجباری روی آپارتمان دیده نمیشد. روی درها و پنجره ها کاملا میله فولادی گذاشته بودند، همونجور که گفتم همه جا نرده کشی شده بود و هیچ اجباری از هیچ سمتی دیده نمیشد. حتی با اینکه وقتی کریستو به دم در خونه میرسه در خونه قفلش باز بوده، اما مشخص بود که قاتل در رو باز گذاشته و رفته. یعنی مشخص بود که اینگه قبل از مرگ خودش در ورودی رو از درون برای قاتلش باز کرده بود.
چیز عجیبتر راجع به این پرونده فرم و وضعیتی بود که جسد اینگه رو پیدا کرده بودند. حالت بدنش یک حالت خیلی عادی و طبیعی و راحت روی مبل بود. حتی همچنان کنترل تلویزیون هم دستش بود. یعنی انگار نه انگار که متوجه شده بود که دارن به قتلش میرسونن. با اینکه 47 ضربه چاقو بهش زده بودند اما ذره‌ای از جاش تکون نخورده بود. انگار متوجه نشده بود تا لحظه آخر چه اتفاقی داره براش میفته. یعنی با همون ضربه محکم اول با جسم چکش مانند از دنیا رفته بود. کاراگاهان خیلی سریع متوجه میشن که این قتل با یک سرقت سنخیتی نداره. برای اینکه کلی از اجسام ارزشمند جلوی چشم بودن، هنوز توی خونه بودند و از اون بدتر روی اوپن آشپزخونه همچنان گوشی اینگه و سویچ های ماشینش سر جاشون بودن. هیچ چیز ارزشمندی از خونه کم نشده بود. تنها چیزی که از خونه دزدیده شده بود یا بهتر بگم کم شده بود یک چاقوی بزرگی آشپزخونه بوده که متعلق به آشپزخونه اینگه بوده و میتونه آلت قتل احتمالی باشه و کنترل از راه دور در ورودی مجتمع اینگه، همون در بزرگ و سنگین فولادی که فقط ساکنین ریموتشو داشتن. در صحنه قتل تلویزیون همچنان روشن بود و با صدای بلند همونجور که کریستو دیده بود در وهله اول و یک کاور دیویدی هم کنار تلویزیون قرار داشت. به نظر می رسید که اینگه داشته همین فیلم رو همین دیویدی رو نگاه می کرده زمانی که به قتل رسیده. به نسبت زخم هایی که اینگه برداشته بود، نوع بریدگی ها، کاراگاهان حدس می زنند که این قتل یک قتل بسیار شخصی بوده و کسی که این کار رو با اینگه کرده کینه بسیار زیادی و خشم بسیار زیادی برای این دختر داشته که اینقدر از نزدیک و با این شور و هیجان بهش ضربه زده. پس مثل تمام پرونده های جنایی دیگه به اولین کسی که مشکوک میشند پارتنر این دختر یعنی فرده. فرد میگه که تمام اون روز رو سر کارش بوده، توی محل کارش بوده و ساعت 6 عصر از سر کارش خارج شده وقتی که همه همکاراش رفتن. از اونجایی که فرد توی یک شهر دیگه زندگی میکرده که 50 کیلومتر با استلنباش فاصله داشته، خیلی دور از ذهن بوده که موفق شده باشه 1 ساعت بره 1 ساعت بیاد و این کار رو انجام بده. از طرفی تمام دوربین های مداربسته شرکتشون تصویر فرد رو ضبط کرده بودند، ساعتی که میاد سر کار، ساعتی که از شرکت ساعت 6 عصر خارج میشه و از اون گذشته تمام همکاران فرد تایید کردند که اون روز توی شرکت بوده و داشتند کار میکردند. پس حالا که فرد یک دلیل محکمه پسند به این بزرگی داشته، پلیس ها میرن سراغ مظنون بعدیشون. مظنون بعدی پلیس به طرز عجیبی همخونه فرد بوده، یعنی ماریوس. اینها به ماریوس مشکوک بودند چون اون هم دانشگاهی اینگه و فرد بوده و یک بار در سال اول دانشکده برای اینگه یک نامه عاشقانه نوشته بوده، دوست داشته که باهاش وارد رابطه بشه، اما اینگه نپذیرفته بوده و دوستیشون رو ادامه داده بودن. وقتی با ماریوس صحبت میکنند میگه که تمام روز رو توی خونه بوده اما شاهدی نداره چون تنها توی خونه بوده. ولی از اونجایی که یک نامه ساده عاشقانه در سال اول دانشکده نمیتونه مدرک محکمی باشه برای دستگیر کردن یک نفر به جرم قتل، مجبور میشن که فعلا ماریوس رو از لیست مظنونین کنار بگذارن. حتی با دوست پسر سابق اینگه هم صحبت میکنند اما اونها جدایی بدی نداشتند و این آقا هم یک دلیل محکمه پسند داشته. پس کاراگاهان سعی میکنند از بعد دیگه‌ای به این قتل نگاه کنند. در اون روز 16 مارس در اون مجتمع مسکونی ساخت و ساز زیادی انجام شده بود. همونجور که گفتم یک سری از ساختمونها کامل بودند و آدم توشون زندگی میکرده و یک سری هنوز خیلی نیمه کاره بودند و اون روز 16 مارس داشتند کلی کار میکردند توی مجتمع و حتی یک نصف روز اون دروازه بزرگ فولادین که فقط با کنترل از راه دور کار میکرده کاملا بدون برق بوده و باز بوده، یعنی هر کسی که میخواسته میتونسته وارد مجتمع بشه. یعنی نه تنها اون روز کلی کارگر جور و جور داشتن اونجا کار میکردند و خدمات زیاد اونجا بوده، بلکه هر آدم غریبه‌ای هم میتونسته از در ورودی بیاد تو و
و به آپارتمان اینگه بره. اینکه یک سری کارگر همون روز داشتند توی ساختمون، توی آپارتمان اینگه کار میکردن. چون روزی که اینگه داشته اسباب کشی میکرده، مثل اینکه یکی از کاناپه ها از دست کارگران میفته و یکم زمین رو زخمی میکنند، یکم از کاشیا در میاد. این میشه که مدیر ساختمون باش صحبت میکنه که باید تعمیرات انجام بدند و همون روز 16 وقتی یک سری کارگر میاد تو مجتمع مسکونی، تصمیم میگیرند که آپارتمان اینگه رو هم تعمیر کنند. یعنی اینکه همون روز 16 مارس اینگه باید به کار تعمیر کاشی‌های آپارتمانش هم نظارت مستقیم می‌کرده. فرد میگه شب 15 مارس تو خونه اینگه بوده، با همدیگه شام خوردند، خوابیدند و صبح خیلی زود بیدار شده تا به شهری بره که اونجا کار میکنه. اینگه هم از اون طرف صبح زود همون موقع که فرد از خونه میره بیرون از خونه تا به دانشگاه بره و به یکی از کلاساش برسه. حتی توی دانشگاه با یکی از دوستای دخترش نهار خورده بود. حدود ساعت 1 به مجتمع مسکونی برگشته بود، چون باید ناظر کار کارگرامی بود. یعنی برای تعمیر کاشی یک کف زمین باهاشون قرار داشت. اینگه همونطور که کارگرها توی آپارتمانش بودند و داشتن تعمیرات زمین رو انجام میدادند، با مادرش تماس میگیره و راجع به روزش با مادرش حرف میزنه و گزارش روزانه میده. تمام مدتی که کارگرها اونجا بودند، اینگه داشته با مادرش حرف میزده، پشت خط بوده. منم تو این خونه جدید هر وقت که تعمیرات داشتیم به خالم زنگ میزدم، یک کله حرف میزدیم، چون خیلی آدم حوصله‌اش سر میره. مادر اینگه میگه حتی وقتی کار کارگرها تموم شد، خود اینگه با کنترل از راه دورش در مجتمع رو باز کرد تا اونا بتونن خارج بشن. یعنی هنوز اون زمانی نبوده که ساختمون برق نداشته درش. از طرفی کارآگاهان فکر میکردند اگر تمام مدتی که کارگران حضور داشته با مادرش صحبت میکرده، پس زمان قتل اون موقع نبوده و شاید اصلا کار کارگران نبوده باشه. آخرین باری که از تلفن همراه اینگه استفاده میشه ساعت 1:36 ظهر بوده که اون به فرد دوست پسرش یک مسیج می نویسه و میگه که اومدن و کاشیا رو تعمیر کردن. دوست دارم. بعد از اون اینگه دیگه از تلفنش استفاده نمیکنه. اما دوربین‌های امنیتی ساختمان‌های اطراف و مغازه‌های اطراف اون رو در 2 نقطه ضبط کردند. یعنی اینگه همچنان زنده بوده و حتی از مجتمعشون خارج شده. اولین بار کارآگاهان تصویر اینگه رو در یک دوربین مداربسته یک فست فود فروشی، یک همبرگری می‌بینند که داره یک همبرگر برای بیرون بر سفارش میده. می‌خواسته غذاشو با خودش ببره. حدود ساعت 2:55 اینگه رو میبینند که وارد یک فروشگاه دیگه شد. این دومین باریه که اون رو داخل یک دوربین امنیتی فیلمش رو میبینند که داره از این فروشگاه یک مجله میخره و از ویدیو کلیپ این فروشگاه یک DVD کرایه میکنه. اونها فکر میکنند این دیویدی همون دیویدیه که زمانی که اینگه رو پیدا کردند توی خونه و به قتل رسیده داخل دستگاه دیویدی بود و داشته توی تلویزیون تماشاش میکرده. زمانی که بدن اینگه رو پیدا میکنند حتی کنارش روی کاناپه این مجله رو هم میبینند. خب برگردیم سر دیویدی. وقتی اون جای دیویدی که روی میز تلویزیونی بود رو چک میکنند متوجه میشند که یک اثر انگشت مشکوک هم روی این جای دیویدی هست. اما تحلیل داده ها و دی ان ای گیری یک مقدار زمان میبره و اینطوری میشه که 2 هفته از مرگ اینگه میگذره. کارآگاهان با هر کسی که فکرش رو بکنید مصاحبه کرده بودند. به نظرشون میرسیده که دیگه هرگز نمیتونن این پرونده رو حل کنن. زمانی که کارآگاهان در ناامیدی مطلق بودند، یک نفر جلو میاد. یک پسر 17 ساله به نام وینر کارولوس. این پسر که هم فروشنده و هم مصرف کننده مواد مخدر جلو میاد، کلی حرفهای ضد و نقیض میزنه. اول از همه همچنان وقتی تحت تاثیر مواد مخدر بوده با پلیس مصاحبه میکنه و اول بهشون میگه که شاهد یک قتل بوده. پلیس ها سعی میکنند گفته وینر رو راستی آزمایی کنند. توی حرفاش به طور اتفاقی میگه اون دختری که به قتل رسید روی کاناپه دراز کشیده بود. این نکته‌ای بوده که برای پلیس ها خیلی مهم بوده، چون این جزئیات رو هیچ کس نمیدونسته. یعنی پلیس علنی نکرده بوده که کجا جسد اینگه رو پیدا کردند. این جزئیات که اون روی کاناپه خونه خودش دراز کشیده فقط پلیس ها میدونستند، خانواده اینگه و قاتل.
اما هر چی که سعی میکنن بیشتر با وینر حرف بزنن، بیشتر و بیشتر اطلاعاتش در هم میشه، گیجتر میشه و نامشخصتر. حتی به یک جایی میرسه که میگه خودش به قاتل کمک کرده یا حتی میگه خودش قاتل بوده. یعنی از جایی که میگفت شاهد یک قتل بوده میرسه به این قضیه که خودش هم دست قتل بوده یا خودش قاتل بوده. بعد هم شروع میکنه به اطلاعات غلط بیشتر دادن. مثلا میگه قتل روز شنبه اتفاق افتاده با اینکه روز چهارشنبه واقعا اتفاق افتاده بود، یا حتی ساعت قتل رو هم اشتباه میگه. برای راستی آزمایی ادعاش حتی اون رو به ساختمون اینگه میبرند و ازش میپرسند کجا اون دختر رو دیدی که به قتل رسید، و اون نمیتونسته حتی بگه که اینگه توی کدوم واحد زندگی میکرده. اینجاست که پلیس ها واقعا بی خیال حرفهای این پسر میشن. خودش هم میگه که تحت تاثیر مواد بوده و یک سری چرت و پرت تحویل پلیس ها داده. با اطرافیان و دوستان اینگه بیشتر صحبت میکنند و همه اونها میگند که رابطه فرد و اینگه اونطور که به نظر میرسه عالی و کامل نبوده. اولین که فرد عضو کلیسای مردم بوده، یکی از کلیساهای مسیحی کاتولیک بسیار سختگیر و سفت و سخت در آفریقای جنوبی. این کلیسا به مرد سالاری و زن ستیزیش خیلی معروف بوده که میگفته زنها باید از همسرانشون اطاعت کنند، از پدرانشون، برادرانشون و هیچ قدرتی از خودشون ندارند و کلاً اینجور حرفهایی که برای ما ایرانی ها مخصوصاً زنهای ایرانی یه جور خاطر است. اینجور حرفا توی اون کلیسا به این زنها اعمال می شده. اینکه توی خانواده بزرگ شده بود که خب مسیحی بودند اما اونقدر سفت و سخت نبودند و خب دستورات این کلیسا خیلی عجیب و غریب بوده. الکل کمتر بخورند زنها، نباید پوست بدنشون رو نشون بدن، باید لباسهای بسته بپوشند. کلا خاطرهای خودمون. دوستای اینگه میگن که حتی رفته بود و عضو این کلیسا شده بود فقط و فقط به خاطر احترام به فرد و دنبال کردن ایدئولوژی های اون رفته بود و با فرد عضو کلیسای مردم شده بود. حتی چندین بار با فرد در مراسم عشا شرکت کرده بود توی همین کلیسا و همه این کارها رو برای حمایت از ایمان فرد انجام داده بود، با اینکه خودش اصلا موافق نبود و خب دستورالعمل‌های این کلیسا رو به طور قلبی دنبال نمی‌کرد. بعد از اینکه کاراگاهان بیشتر با اطرافیان اینگه صحبت می‌کنند، اطرافیان میگند که در اون زمان اتفاقاتی میافتاده که این اتفاقات رو به عنوان رد فلگ و نشونه خطر نمی‌دیدن. یعنی به نظرشون یه سری اتفاقات برای اینگه و فرد میافتاده که به نظرشون چیز خاصی نبوده، ولی حالا که اینگه از دنیا رفته و اینطور فجیع به قتل رسیده ممکنه که واقعا داستانی پشت اینها بوده باشه. مثلا اینگه در ماه‌های اخیر خیلی همه بدنش کبودی‌های کوچیک کوچیک داشته، ورم داشته و هر جا که میرفته این کبودی‌ها مشهود بوده. ازش میپرسیدن چه اتفاقی برات افتاده و همیشه یک چیزی ابداع می‌کرده. توی باشگاه خوردم زمین، خودم رو زخم کردم. با اینکه این ورم‌ها اونقدر بزرگ نبودند که بخوان کسی رو نگران کنند، اما حالا داشته زنگ خطر توی سرشون روشن می‌کرده. دقیق تر بگم، بعد از مرگ اینگه کم کم توی سرشون این فکر افتاده بوده که اون و فرد یک رابطه سمی داشتند. وقتی پلیس ها بیشتر با فرد بازجویی میکنند، از زیر زبونش میکشند که اون روز صبح که از هم جدا شدند روز 16 مارس توی خونه اینگه با هم یک دعوای لفظی کوچولو داشتند، ولی فرد میگه یک دعوای کوچولو خیلی طبیعیه، بین همه زوجها پیش میاد و بعد هم میگه اگر با هم دعوا کرده بودیم و آشتی نکرده بودیم اینگه سر ظهر دیگه به من مسیج نمیداد. یادتونه آخرین مسیج گوشی اینگه به فرد بوده. ته اون مسیج بعد از اینکه نوشته بود کاشی ها رو تعمیر کردند نوشته بود دوست دارم. پس فرد میگه ما اون موقع با هم آشتی کرده بودیم و هیچ ظنی به من وارد نیست. توی این گیرودار بالاخره اثر انگشتی که از دیویدی گرفته بودند جواب آزمایشاش میاد. خب الان راجع به این دیویدی مرموز صحبت میکنیم. وقتی این اثر انگشتی که از کاور دیویدی گرفته بودند رو با اثر انگشت دیجیتالی فرد تطابق میدند، میبینند که کاملا با هم مچ هستند. یعنی نتیجه به طور واضح میگفت که
این اثر انگشت برای یک فرده و اون فرد هم فرده. خب این نتیجه فرد رو به صحنه جرم مربوط میکرد، چون همونطور که گفتم اینگه بعد از این که دیویدی رو کرایه کرده بود به خونه رفته بود و بعد از ساعت 3 بهش حمله شده بود. ساعاتی که فرد میگفت دلیل محکمه پسند داره، توی شرکت سر کار بوده و به آپارتمان اینگه نرفته. پس به آپارتمان فرد میرند تا اونجا را هم خوب بازرسی کنند. توی آپارتمانش یک جفت کفش ورزشی پیدا میکنند. یک جفت کفش ورزشی فرسوده، یعنی کهنه بوده، ازش استفاده شده بوده، اما کاملا تمیز بوده. انگار که خیلی سخت این کتونی ها رو شسته بودن که به نظر کارآگاهان طبیعی نمی اومده یک کتونی استفاده شده حتی یک ذره خاک هم نداشته باشه و به نظر اونها، به نظر مقامات، این کتونی ها میتونستند عامل همون رد پای خونی باشند که متعلق به یک کتونی بود توی حموم خونه اینگه. و به عنوان تیر آخر داخل ماشین فرد یک چکش پیدا می کنند. البته چکش که نبوده، یک دربازکن بوده، از این دربازکن هایی که هم در شراب رو باز می کنند هم در آبجو رو باز می کنند، ولی سرش یک حالت فرم چکشی و سخت داشته. پس یک بار دیگه فیلم های دوربین های مداربسته شرکت فرد رو چک می کنند. می بینند که بله، صبح اومده سر کار و ساعت 6 عصر هم از شرکت خارج شده و رفته، ولی بین این ساعات هیچ دوربین مداربسته‌ای فرد رو نگرفته، نه داخل شرکت نه خارج از شرکت، یعنی توی خیابون، مغازه‌ای، محل سکونتی، جایی. از طرف دیگه توی شرکت کامپیوتری که فرد ازش استفاده می‌کرد برای کار کردن از ساعت 3 ظهر به بعد خاموش بوده، یعنی آفلاین بوده و هیچ کس از این کامپیوتر استفاده نکرده. اگر فرد سر کار بوده چرا از کامپیوترش استفاده نکرده؟ چون فرد مدل کارش اونجوری نبود که بتونه آفلاین کار کنه یا از کامپیوترش استفاده نکنه. پس پلیس ها واقعا فقط به یک فرضیه میرسند، اینکه فرد موفق شده به یک طریقی از زیر دوربین های مداربسته شرکت فرار کنه، خارج بشه از شرکت بدون اینکه ضبط کنن تصویرش رو، به خونه اینگه بره، 1 ساعت رانندگی کنه، قتل رو انجام بده، برگرده و یک بار دیگه خودش رو از دوربین ها استتار کنه و وارد شرکت بشه. کارآگاهان اینجا سعی میکنند فرد رو زیر فشار بذارن تا ازش اعتراف اجباری بگیرند. پس بهش فشار میارند و بازجویی پشت بازجویی، اما فرد روی حرف خودش وایستاده بود و میگفت من هیچ کاری نکردم. حتی به فرد میگن که باید تست دروغ سنج بدی. همه ما که دنبال کننده های حرفه‌ای ژانر جنایی هستیم میدونیم که تست دروغ سنج تست قابل استنادی نیست، اما به هر حال این تست دروغ سنج رو از فرد میگیرند و متوجه میشند که فرد هیچ دروغی نمیگه، یعنی حداقل جواب آزمایشش اینجوری بوده که فرد کاملا داره راست میگه. انقدر کارآگاهان کشمکش میکنند برای متهم کردن فرد که بعد از 2 سال بعد از قتل بالاخره موفق میشند که فرد رو برای دفاع از خودش به دادگاه بکشند. این محاکمه فرد تبدیل میشه به یکی از جنجالی ترین و بزرگترین و رسانه‌ای ترین پرونده های جنایی افریقای جنوبی و حدود 9 ماه طول میکشه. یعنی پر مخاطب ترین پرونده جنایی افریقای جنوبی بعد از پرونده اسکار پیستوریوس که اگر بخواید پرونده اون رو هم براتون کاور میکنم، برام بنویسید. اما بعد از اینکه به سختی فرد و وکلاش رو به دادگاه میکشونند، متوجه میشند که یک مشکل بسیار بزرگ وجود داره که هر آنچه که مدرکی بود بر علیه فرد قابل استناد نیست، یعنی دیگه قابل استناد نیست. اول از همه اثر انگشتی که روی کاور دیویدی پیدا کرده بودند که اثر انگشت فرد بوده. این اثر انگشت رو وقتی نمونه برداری کرده بودند یک فرم خیلی عجیبی داشته، انگار که این اثر انگشت رو روی یک سطح منحنی گذاشته بودند مثل یک لیوان و اگر این اثر رو روی یک جلد دیویدی صاف مسطح بگذارید، خب مستقیم این اثر انگشت نمیتونه
حالت منحنی داشته باشه. پس یک بار دیگه تصمیم میگیرند که دوباره این اثر انگشته با فرم عجیب رو تجزیه و تحلیل کنند تا ببینند واقعا متعلق به کیه. ولی وقتی دنبال نمونه‌ای که از کاور دیویدی گرفته بودند میرند، متوجه میشند که اون نمونه به خوبی مهر و موم نشده، کاملا از بین رفته. یعنی مدرک به این مهمی رو به خوبی حفظ نکرده بودند و به همین راحتی از بین رفته بود. آنچه که ازش باقی مونده بود برای آنالیز کردن دوباره کافی نبود. پس این مدرک علیه فرد که اثر انگشتش روی کاور دیویدی بوده علنا غیر قابل استناد بود و نمیتونستن دوباره برن از روی کاور دیویدی نمونه بگیرن. و میدونم این خیلی عجیبه، برای اینکه اداره پلیس این کاور دیویدی رو دوباره برگردونده بود به همون ویدیو کلیپی که ازش کرایه شده بود. یعنی مدرک اصلی یک صحنه جرم اسلشر این چنینی رو فرستاده بودند ویدیو کلیپ. این دیویدی و کاورش رو هزاران بار دیگه در طی این 2 سال به افراد دیگه کرایه داده بودند. ماشاءالله اصلا خرافاتی هم نیستند که از یک صحنه جرم در اومده، انقدر بدقدم بوده. پس توسط 1000 نفر آدم لمس شده بودند و دیگه نمی شده بهشون استناد کرد. یکی دیگه از مدارکی که بر علیه فرد بوده اما توی دادگاه نمیتونستن ازش استفاده کنند، همین چکشی بود که توی ماشینش پیدا کرده بودند. چون روی این چکش در باز کن نه تنها نه اثر دی ان ای بوده، نه خونی و نه اثر انگشتی، بلکه این سایز سر این درباز کنه چکشی هم با سایز آلت قتاله‌ای که باهاش توی سر این گه زده بودند مطابقت نداشته. اندازه سر این چکش بسیار کوچکتر از جسمی بوده که توی سر این گه توی صحنه قتل زده بودند. پس این مدرک رو هم مجبور میشن که کنار بگذارند. مدرک بعدی کفش‌های کتونی بودند. کفش‌های کتونی که مال فرد بودند و یک رد پای خونی توی دستشویی این گه از خودشون به جا گذاشته بودند. کارشناسان صحنه حتی متقاعد شده بودند که اون لکه یک رد پا نبوده. یعنی خون معمولی بوده، همون خونی که توی صحنه جرم و توی دستشویی بوده و یک رد پا نبوده. از طرفی میگفتند اگر هم این رد پای یک کفش بوده باشه، متعلق به ضارب یا قاتل نیست، متعلق به خود کاراگاهانیه که به صحنه جرم وارد شدند. برای اینکه به محض اینکه صحنه جرم رو کشف میکنند، افراد زیادی وارد صحنه جرم میشن و هیچ کدومشون پروتکل‌های امنیتی صحنه جرم رو رعایت نمی‌کردند. در نتیجه قاضی اون دادگاه تمام آنچه بر علیه فرد بود، تمام اون مدارک و سرنخ‌هایی که بر علیه فرد پیدا کرده بودند رو مردود دونست و غیر قابل استناد. هنوز مشخص نیست که این خطاها سهوی بوده یا عمدی بوده، که بابت بیکفایتی مسئولین پلیس بوده یا واقعا یک قصدی توی کار بوده. این قضیه زمانی عجیب تر میشه که توی دادگاه به وینر اشاره میکنند، همون پسر 17 ساله‌ای که معتاد به مواد مخدر بوده و ساقی هم بوده و یه جوری درگیر با صحنه جرم شده بوده. کاراگاهان پرونده اینگه رفته بودند پیش وینر، این پسر، و بهش گفته بودند که هر چرت و پرتی که گفتی رو پس بگیر، بگو که تحت تاثیر مواد بودی، ما حتی اگر حرفت رو پس بگیری و عقب بکشی بهت تخفیف میدیم توی یک جرم دیگه‌ای که انجام داده بود، یک ماشین دزدیده بود. پس یعنی هر آنچه که بر علیه فرد داشتن در حد شک و گمان و حدس باقی میمونه. همه با خودشون میگفتند اصلا چطور ممکنه یک پسر قد بلند این چنینی مثل فرد از جلوی دوربین مداربسته رد بشه بدون اینکه تصویرش رو ضبط بکنند و حالا یک بار اگر موفق بشه خودش رو استتار کنه، دیگه دوبار قابل توجیه نیست، یه رفت یک برگشت. و بعد میگفتند که صحنه قتل خیلی سنگینی بوده، امکان نداره که فرد توی این ساعات محدود از سر کارش اومده باشه بیرون، ساعت 3 50 کیلومتر رانندگی کرده باشه، وارد آپارتمان اینگه شده باشه بدون سر و صدا، توی سرش زده باشه و 47 بار چاقو زده باشه و بعد از اون توی حموم رفته، خودش رو شسته تمیز کرده، دوباره 50 کیلومتر دیگه رانندگی کرده بدون اینکه توی دوربین ها دیده بشه، رفته توی شرکت، کارش رو از سر گرفته.
اصلا از نظر زمانی هم جور در نمی اومد. امکان نداشت که یک نفر بتونه تمام این کارها رو انجام بده و انقدر هم خوش شانس باشه که هیچ کس توی تمام این مدت ندیده باشتش. این میشه که این محاکمه که تا نوامبر سال 2007 کش اومده بود بالاخره خاتمه پیدا میکنه و فرد تبرئه میشه. از اونجایی که وقتی یک نفر تبرئه میشه دوباره نمیتونند به دادگاه بکشنش، خانواده اینگه سعی کردند یک شکایت مدنی بر علیه فرد تنظیم کنند، اینطوری حداقل شکایت مدنی رو بر علیهش برنده بشن. چون اصولاً پرونده هایی که محکومی که گناهکار اما گناهکاریش رو نمیتونن ثابت کنند توی دادگاه تبرئه میشه، شکایت های مدنی برنده میشن. اما این پرونده مدنی هم به خاطر فقدان شواهد به هیچ جایی نمیرسه. والدین اینگه حتی سعی میکنند یک جایزه بزرگ $1,000,000 بگذارند برای کسی که بتونه یک سرنخی راجع به قتل فرزندشون بده. اما با این که این پول خیلی زیادیه، اما هرگز تا به امروز هیچ کس قدم جلو نگذاشته. این وسط فرد هم یک شکایت حقوقی کرد از مقامات و پلیس بابت خراب کردن وجهه خودش، اما مسلماً این پرونده هم به هیچ جا نرسید و برنده نشد و اینجوری میشه که از سال 2007 تا به امروز این پرونده همین جور مونده. چون توی این پرونده نکات واضح زیادی وجود نداره، خیلی اما اگر و شاید درش دخیله. اما من کنجکاوم که بدونم شما چه فکری میکنید؟ به نظر شما فرد واقعا گناهکاره یا بیگناه؟ یا اصلا کلا فکر میکنید که چه اتفاقی افتاده؟ توی اون 16 مارس واقعا چه کسی اینگر رو به قتل رسونده؟ به هر حال مرسی که تا اینجای ویدیو رو با من دیدید. امیدوارم که چایتون رو خورده باشید. یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید، چک کنید سابسکرایبش نپریده باشه، لایک کنید، کامنت بگذارید، شیر کنید، هشتگ هم فراموش نشه. بدونید که من خیلی دوستتون دارم. توی قلب الی هستید. بای.